آیا توافق میشه؟ آیا اگر توافق بشه همه چی به شدت نزول میکنه و سرمایه هامون افت پیدا میکنه؟ امروز 23 خرداد 1405 ساعت 7:32 است. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی و ببینیم که چی در انتظارمون هست. خب از طلای 18 عیار میخوایم شروع بکنیم و اینکه چرا وقتی که داشت در واقع اونس جهانی نزول میکرد طلای داخلی خیلی پایین نیامد و چرا حالا که بالا رفته داره میاد پایین. اولین نکته که باید بدونید اینه که بیشتر از این که اونس جهانی روی قیمت طلا تاثیرگذار باشد، دلار روش تاثیرگذاره. یعنی سهم بیشتری تغییرات قیمت دلار روی تعیین قیمت طلای داخلی میتونه بازی بکنه. اما ماجرا چیه؟ ماجرا اینجاست که یه سری صحبت هایی هست که خیلی این دفعه دارن سفت و محکم و قطعی حرف میزنن که آقا توافق. نکته اول این که تا زمانی که این امضا نشه، واقعا اجرایی نشه، اون اتفاقاتی که گفتن انجام نشود، بازار همچنان داره هیجانی نسبت به اخبار واکنش نشون میده. از قبل هم اگه یادتون باشه بارها گفتیم که طلا جا داره یه مقدار پایینتر هم بیاد، یعنی نقاط حمایتی دیگه هم داشت و راجعش صحبت کردیم. حتی چند روز گذشته من مدام هم گفتم یک پله خرید انجام بدید و آمادگیش رو داشته باشید. برای چه قیمت هایی؟ 17 میلیون تومان به اضافه این که 16,500 تا نهایتاً 15,800 رو راجبش صحبت کردیم. از دید من کف طلا بیشتر پایین تر از 15,800 نیست دیگه. تکنیکالی بخوام روی چارت نگاه بکنم 15 میلیون و 348 هزار تومان جایی هست که گپش پر میشه و آخرین گپ رو داره. روی RSIش هم که نگاه میکنم خیلی به من نشون نمیده که فشار فروش آنچنانی روی بازار باشه و در نهایت هم داره میرسه به منطقه اشباع فروشش. آیا بخریم؟ اگر مثلا همین چند روز پیش توی 17,900 17,600 700 نخریدید اشکال نداره، 17,500 یک پله خریدتون رو انجام بدهید. اگر توافق شد چی؟ هیچ اتفاقی. ببینید دوستان، اصلا توافق میشه، اوکی، من اصلا میگم دارن امضا میکنن، دوشنبه همین امضا اتفاق میفته، توافق هم میشه، همه چی هم قراره که گل و بلبل بشه. نکته اول، تا زمانی که پول وارد این اقتصاد نشه، تا زمانی که تورم کنترل نشود، طلا همچنان یک دارایی ضد تورمی است و همچنان احتمال رشد داره، همچنان پول به سمتش خواهد رفت. چجوری این بازار اصلاح میشه؟ یه خورده پیچیدگی داره متاسفانه، چون یه سرطانی شده رسما اقتصاد ما و باید خیلی اصلاحات درش اتفاق بیفته و باید پول وارد تولید بشه، به جای سفته بازی بیاد تو تولید. از نمیدونم، به جای که ما نگران این باشیم که چجوری از تورم نجات پیدا کنیم، به فکر این باشیم که صنعتمون رشد بکنه و از این حرفا. و تا اقتصاد به سلامت نرسد داستان همینه. حالا ممکنه 6 ماه هم اصلا طلا تکون نخوره، تو همین وضعیت بمونه، اصلا 1 سالم تکون نخوره، تو همین وضعیت بمونه، اما به هر حال تغییرات اتفاق میفته. قبلا هم داشتیم تو دوره های مختلف، اگر نگاه بکنید ما بعد از هر صعود یه دوره اینطوری رنج داشتیم. من خیلی جمعش کردم که شما ببینید مثلا از بیایم از خیلی سال قبل ترشو، سال 403، از 25/1/403 این داستان بوده تا دوباره بخواد شروع کنه به صعود تا 22 خرداد. تازه صعوداش هم خیلی چیز نبوده، یعنی اگه بخوام بگم کجا دیگه خیلی اساسی 34، یعنی آخر تیر شروع کرده صعودشو. دوباره ما از هفته 1/401 نزول، رنج بعد که شروع کرده به حرکت، اون حرکت اساسی و اصلی رو بخوایم بگیم کجا شروع کرده 17/3. الان دوباره اگر بخوایم اینجا رو نگاه بکنیم حرکت ما 9/12 نزول رو شروع کرده، 9/12/404. الان 24/3 هستیم، یعنی حالا احتمالاً همین روزا دوباره صعودش رو شروع میکنه. حالا میخواد توافق بشه نشه، اینا رو دارم میگم که در جریان باشید که سرمایه‌هاتون رو الکی به باد ندید. فکر نکنید که اگر طلا اومد پایین بفروشم فلان کنم. بفروشی چی کارش بکنی؟ نقد نگهش داری که چی کارش بکنی؟ مگر اینکه راهکار بهتری داشته باشی، مگر اینکه بگی من مثلا طلامو میفروشم دلار میکنم توی سیستمی دارم قرار میدم این طلا رو که ماهیانه به من یه سودی رو میده.
مگر این کارو بتونی بکنی. خب این پس از طلا که میدونیم کف ها کجاست، تا کجا ممکنه پایین بیاد، آمادگیش رو داریم که اگر پایین اومد خرید انجام بدیم. بریم سراغ صندوق عیار. چندین بار تا حالا گفتم سال گذشته صندوق‌های طلا خیلی خوب عمل کردن. این به معنی اینه که حتما امسالم خیلی خوب عمل میکنن نیست، اما یکی از راهکارهای سرمایه گذاری خصوصا برای افرادی که اولا توان خرید سنگین ندارن، دو توان نگهداری طلا رو ندارن، صندوق‌های طلا خوبه. الان هم عیار رو ناحیه حمایتی خوبی قرار گرفته. جا داره پایین تر بیاد؟ بله ممکنه که حتی پایین تر هم بیاد. جا هم داره بر پایین تر اومدنش. 468,000 تومان و بعد حوالی 425,000 تومان، حتی در بدترین حالتش ممکنه که تا 387,000 تومان هم بیاد. دارم بدترین حالت رو در نظر میگیرم که به نظرم اتفاق نمیفته. بنابراین میتونی که پله‌ای از صندوق عیار هم خریدت رو انجام بدی. چرا صندوق عیار رو بیشتر چک میکنم؟ چون بازده بهتری داشته، یه خورده وضعیت بهتری به نسبت صندوق‌های طلا داره تو شرایط کاری که دارن. سهام فزر رو با هم ببینیم. فزر داره صعود میکنه. اوکی. 13,700 به نظر من یک ناحیه مقاومتی براش خواهد بود. 13,700 و بعد از اون باید بره سراغ، یعنی 13,700 که رد کنه 14,300 عدد بعدیه. آیا اینجاها خرید کنیم؟ تا زمانی که بالای سقفش تثبیت نداده، سقفش کجا بوده؟ 12,900. تا زمانی که تثبیت نداده، یعنی 2-3 روز حداقل این بالا نمونده، من شخصا ترجیحم اینه که توی سقف‌ها خرید انجام ندم. همچنان هم فکر میکنم که ممکنه که از همون حوالی 13,700 یا نهایتا 14,300 دوباره شروع کنه به سمت پایین حرکت کردن. این هم از این. و بریم سراغ سکه. سکه هم طبیعتاً وقتی طلا داره پایین میاد سکه هم پایین میاد و جای بدی نیست، اما 174,660,000 به اضافه 165,560,000 رو هم ممکنه ببینه. پایین تر چی ممکنه بیاد؟ هر چیزی توی بازار امکان پذیره، این رو یادمون باشه، ولی فکر نمی کنم کفی پایین تر از 148 میلیون تومان داشته باشه. حتی فکر نمی کنم که به اون اعداد و ارقام برسه. چیزی که دارم میبینم صرفاً یه رنجه. اگر این رو هم باز بررسی بکنیم، ببینید سکه هم مشابه طلا وضعیتی که راجع به طلا براتون بررسی کردم داره. ممکنه یه مدت رکود، ولی بعد یا حتی اصلا اصلاح، حتی نزول، ولی بعد بلا فاصله برگشت رو داشته. پس نگرانی اینو نداشته باشید. تا کی؟ تا زمانی که اقتصاد ما به سلامت نرسه، سلامتیشو پیدا نکنه، وضعیت همینه، همین آش و همین کاسه است. بریم سراغ نقره. نقره همیشه یادتون باشه ریسکش بیشتره. ممکنه که به دلیل اینکه قیمت پایین تر هم هست نوساناتش بزرگتر باشه، ولی ریسک بیشتری هم داره. یه برگشتی رو شروع کرده نقره. بخوام خیلی دقیق و منطقی بهش نگاه کنم، به نظرم باید یک اصلاحی رو الان ازش ببینیم. احتمالاً جایی که هست، شرایطی که هست، ممکنه امروز یک اصلاحی بکنه، به سمت پایین حرکت بکنه. کفهای نقره، یا بهتر بگم نواحی که مناسب خرید هست، 348,000 تومان، 309,000 تومان و در بیشترین حالت 272 تومان هست. یه عزیزی چند وقت پیش برای من نوشته بود این قیمتایی که شما میگید اصلا ندیده. دوستان من دارم نقره شمش نقره رو در واقع دارم بررسی میکنم که تو بازار ایران وجود داره. ممکنه قیمت، شما میخوای بری نقره ساخته شده بخری، قیمتش زیر 1.5 میلیون تومان ممکنه گرمی نباشه و موقعی که ازت میخوان بردارن گرمی 300-400 تومان هم بیشتر ازت بر نمیدارن. ساچمه و نمیدونم شمش و هر کدوم از اینا ممکنه یه قیمتی داشته باشه و اون اعدادی که من میگم اعداد روی چارت، اعدادی که کف بازاره رو که من الان نمیبینم به صورت چارت، پس این رو باید در نظر بگیرید. خب عرضم به حضورتون بریم سراغ دلار و تتر. دلار که احتمالاً آخرین قیمتی که رو چارت داریم 181,000 تومان هست، با توجه به اینکه تعطیل بوده دیگه، پنجشنبه جمعه بوده، دلار طبیعیه که
تغییری نکنه. آیا بالاتر میره؟ تتر وضعیتش این نیست. احتمالاً دلار هم چون روی ناحیه مقاومتی اینجا همین ناحیه 180,000 تومان تا 183 تومان براش ناحیه مقاومتی هست، احتمالاً از اینجا باز یه برگشت کوتاهی رو به پایین داشته باشه. آیا خرید بکنم؟ از دید من دلار اگر پایین اومد خرید داره، چون تتر الان میدونیم که قیمتش پایین اومده و تتر تونست یه اصلاح خوبی داشته باشه تا 171 تومن هم اومد پایین. برای امروز تتر احتمال برگشت به سمت بالا تا 176 تومن رو داره و تا زمانی که اونم 185 تومن رو به سمت بالا رد نکنه ما صعود بیشتر براش نمیبینیم. ولی به صورت کلی به نظر میاد که تتر اصلاحش رو کرده و حالا حرکت به سمت بالا رو میتونه که شروع بکنه. اختلاف قیمتی بین تتر و دلار الان خیلی زیاد شده و طبیعتاً این انتظار وجود داره که ما بتونیم شرایطی رو داشته باشیم که این اختلاف قیمتی پر بشود. همیشه که اینطوری بوده، همیشه اختلاف قیمتی بین دلار و تتر اومده پر شده. معمولاً هم تتر به سمت دلار حرکت کرده اگر قیمتش پایین تر بوده. پس باید آمادگیشو داشته باشیم. تا توافق هم بشه باز ممکنه یه سری حرکات هیجانی ببینیم. میگم همه اینها هیجانات خبریه و کوتاه مدت. برای دلار چی؟ آیا اون شرایطی که برای طلا و سکه دیدیم هست؟ این نمودار دلار رو نگاه کنید، اصلا از کی، از هر زمانی شما نگاه کنیم، از 98 که حالا زمان کرونا در نظر بگیریم این همینطوری هی داره میاد بالا. داشته زمانهایی که مدتی رنج بوده، نتونسته سقف جدید ایجاد بکنه، کم هم نبوده ها زمانش، نه اینکه فکر کنید کم بوده. 28/7/99 شروع کرده نزول. اگه بخوایم بگیم کی دوباره تونسته سقف جدید ایجاد بکنه 14/9/400 بوده. پس اینطوری نیست که فکر کنید نه مثلا کوتاه مدتیه. اگر داری روی دلار، روی طلا خرید انجام میدی با دید بلند مدتی این کارو بکن. اگر بتونی جایی بذاری که سود بهت بده، سود منطقی و معقول، نه ریسکی، این سود رو بهت بده، طبیعتا انتظار داریم که نگهداری دلار و طلا همچنان بهتر از نقد نگه داشتن تو بازار باشه. با توجه به تورمی هم که میبینیم داریم، اصلا شوخیه این قیمت ها الان. و اما شاخص بورس، شاخص کل رو که نگاه میکنیم هنوز تثبیت بالای ناحیه مقاومتی نداره، خروج سرمایه هم داشته، همچنان ریسک بازار زیاده. احتمالاً امروز با خبر اینکه قرار توافق بشه بازار سبز بشود. من بازم میگم تا زمانی که مطمئن نشیم از اینکه ریسک های ژئوپلیتیکی از بین رفته کامل، سرمایه سمت بازار بورس نمیره. بالا رفتن ها هم به خاطر گرون شدن همه چیزه. پس من خیلی هنوز انتظاراتی ازش ندارم. اگر سهمی رو میشناسید که ارزنده هست، شرایط خوبی داره، پلی شروع کنید خرید کردن. ولی چیزی که الان دارم از شاخص کل میبینم ریسکه. خرید بورس الان ریسکه. شاخص کل به من میگه هنوز خیلی وقت صعود نیست، مگر تثبیت، مگر شرایطی که دیگه کندل های سبز من بلندتر از کندل های قرمزم باشن. کندل قرمز بعدش سبز کوتاه‌تره، دوباره قرمز، سبز کوتاه‌تره. الان دوباره قرمز، امروز ممکنه سبز باشه ولی کوتاه‌تر باشه، فایده نداره. این یعنی هنوز ورودی ما مثبت نیست. به هر حال اینا دیدگاه و تحلیل من از بازار داخلی هست، سیگنال خرید و فروش نیست، ممکنه خطا هم داشته باشه. خوشحال میشم نظراتتون رو کامنت کنید. اگر ویدیو براتون مفید بوده لایکتون نره. لایک و کامنت شما باعث میشه تعداد بیشتری بتونن این ویدیوها رو ببینن و بسیار کمک کننده است و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.